سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط با هر نژاد و قومیت و در هر کجای این کره زیبا که زندگی میکنین. دکتر جاوید هستم و میخوام در مورد سرماخوردگی صحبت بکنم. چرا میگیم سرماخوردگی؟ زمانی که من در دانشگاه تحصیل میکردم و موضوع باکتری ها و عفونت ها مطرح میشد، من سوالی از استادم پرسیدم و گفتم که چرا واژه سرماخوردگی هم در عامه مردم و هم در دانشگاه مطرح میشه ولی عامل اصلی رو ویروس ها و باکتری ها میدونن؟ آیا باکتری ها باعث این بیماری میشن یا ویروس ها باعث میشن یا سرما؟ و ارتباط اینها با سرما چیست؟ چرا میگن سرماخوردگی؟ و فرد علائم نشون میده، آبریزش داره، علائم تب داره یا مشکلاتی که دچار میشه رو همه رو ما نسبت میدیم به باکتری ها و ویروس ها. پس این وسط سرما چه کار است؟ این سوال رو که پرسیدم هیچ جوابی نداشت استاد ما، تا اینکه من در واقع تحقیق کردم، بررسی کردم و جواب این سوال رو از کتب قدیم در آوردم و این رو در واقع در این ویدیو میخوایم با هم صحبت بکنیم که سرماخوردگی علتش چیه و روش‌های بسیار ساده برای این درمان این بیماری داریم و سرماخوردگی مضر نیست. اینو بدونین عزیزان که سرماخوردگی برای بدن بسیار مفیده و سرماخوردگی باعث میشه که شما عمر طولانی تری بکنید. چرا؟ با من همراه باشین تا در این ویدیو بهش بپردازیم. سرماخوردگی به عنوان یک عارضه طبیعی که برای همه خانواده ها ممکنه اتفاق بیفته، چرا در فصل سرد بیشتر اتفاق میفته و چه ربطی به سرما داره؟ با وجود اینکه از حیث تقسیم بندی در طب نوین تقسیم بندی میشه اینکه یه منشأ سرماخوردگی میتونه منشأ ویروسی داشته باشه، مثلا آنفولانزا و اینها، ویروس های آنفولانزا و موارد مشابه، و یک منشأ باکتریال داشته باشه که این باکتری ها منجر به سرماخوردگی، عفونت، گلو درد و تب و اینها بشه. بنابراین این ویروس ها و باکتری ها که در طبیعت و در بدن انسان در کل سال هستن، چرا در فصل پاییز و زمستان این میزان سرماخوردگی بیشتر میشه؟ این رو من میخوام بهش یه جواب کوتاهی بدم. ببینید عزیزان، هر موجود زنده ای برای رشد خودش و تکثیر خودش نیاز به تغذیه داره و ویروس ها و باکتری ها و قارچ ها هم همچنین نیاز به تغذیه دارن و نیاز به یک بستر مناسب رشد و تکثیر دارن، یعنی یک بستری که رشد کنن. مثلا قارچ ها در هوا هستن ولی جایی کپک نمیزنه. زمانی کپک رو شما میتونید ببینید که یک مواد غذایی بذارید، یک نانی باشه، رطوبت باشه و بعد از چند روز میان میبینید که مثلا روی نان کپک زده، یعنی بستر تکثیر فراهم شده. در واقع این میکروارگانیسم ها هستن، وقتی زمینه و بسترشون فراهم میشه برای تکثیر، اینها رشد میکنن، تکثیر پیدا میکنن و زمانی که تکثیر پیدا میکنن برای ما انسان ها علی‌الظاهر مشکلاتی ایجاد میکنن که فرد دچار ممکنه مثلا تب بشه، دچار بدن درد بشه و این بستر مناسب در فصل سرما بیشتر اتفاق میفته و بهتر اتفاق میفته. چرای این سوال نیاز به یک سری مقدماتی داره که شما اطلاعاتی در مورد اخلاط و مزاج ها بدونید. در واقع بستر مناسب برای رشد میکروب ها خلط بلغم هست و خلط بلغم در فصل سرد، زمانی که ما دچار گرما و سرما میشیم، گرم و سرد میشیم و خونه ها گرمه، وارد هوای سرد بیرون میشیم، بدن هامون شروع میکنه یک خلط بلغم رو که اصطلاحاً شبیه سفیده تخم مرغ هم هست در بدن بیشتر میشه و سردی و رطوبت داره که این سردی و رطوبت یک شرایط رو فراهم میکنه برای رشد بهتر و در واقع بستر مناسب میشه برای تکثیر بهتر این میکروارگانیسم ها. به خاطر همین یکی از اون علت ها میتونه این باشه و علت بعدی هم اینه که ما در فصل پاییز و فصل زمستان سیستم ایمنیمون رو ممکنه خیلی نتونیم تقویت بکنیم
به خاطر سبک زندگی های غلطی که داریم، به خاطر اینکه ما حمام نداریم. این حمامایی که الان هست در واقع یک جایی برای آببازی بیشتر. اون حمام‌های قدیم نقش یک درمانگاه داشت. اطلاعات خودتون رو حتما در این زمینه ببرید بالا. اون حمام‌ها اخلاط بدن رو تنظیم میکرد، خلط زائد و اخلاط بلغم اضافی رو که زمینه رشد میکروارگانیسم ها میشد اون رو از بین میبرد. مردم چند ساعت میرفتن در اون حمام، هم تفریح میکردن، هم در واقع بدن خودشون رو ریکاوری میکردن، رفرش میکردن و اخلاط زائد رو پاکسازی میکردن و زمینه رشد میکروب ها رو و باکتری ها و ویروس ها رو کم میکرد. ولی اون حمام ها الان نیست و در این شرایط سرماخوردگی ها میبینیم در این فصول بیشتر میشه و در آبان ماه میبینید که مثلا این موارد اوج میگیره و یا در فصل زمستان. دوستان عزیز، همه فکر میکنن که سرماخوردگی یک بیماری خیلی بد هست و هر سال دچار میشن، هر سال بعضیا هر سالی چند بار دچار این بیماری میشن و به بدی ازش تو ذهنشون هست. درسته که عوارض داره، درسته که یک سری مشکلات ایجاد میکنه، ولی من میخوام از حسن سرماخوردگی نکته رو خدمت شما عرض کنم که تا حالا نشنیدید. وقتی که ما دچار در واقع حمله ویروسی یا حمله باکتریال یا به هر حال میکروارگانیسم ها قرار میگیریم، سیستم ایمنی ما فعال میشه، تیتر آنتیبادی ها افزایش پیدا میکنه، سلول های ایمنی ما چند برابر میشن، شروع میکنن به ساخت. وقتی سلول های ایمنی ما افزایش پیدا میکنن، یک اتفاق خوب میفته، یه اثر جالب داره، اینه که سیستم ایمنی که قوی میشه سلول های سرطانی رو از بین میبره. ما دائما در حال تولید سلول های سرطانی در داخل بدنمون هستیم با توجه به این سبک زندگی هایی که داریم، مواد شیمیایی که استفاده میکنیم، این همه آلودگی های شهری، آلودگی های پلاستیک، آلودگی های در واقع اشعه ها، امواج، آلودگی های ذهنی، اینها همه منجر به ایجاد سلول های سرطانی میشن و تمام در واقع کسانی که در این رشته کار میکنن میگن که ما از اینکه افراد سرطان میگیرن تعجب نمیکنیم. استاد ما میگه من از اینکه مردم دچار سرطان نمیشن تعجب میکنم، چون هر روزه سلول های سرطانی زیاد در بدن ایجاد میشه، ولی سیستم ایمنی هست که میاد اونها رو از بین میبره و وقتی سیستم ایمنی سرحال و قبراق باشه به مراتب این موضوع رو پیشگیری میکنه. پس سرماخوردگی میتونه کمک بکنه به از بین بردن سلول های سرطانی بدن. ما چه تمهیداتی میتونیم بیاندیشیم که در فصل پاییز و فصل زمستان بدنهای خودمون رو ایمن کنیم از این سرماخوردگی ها و این عوارض ویروس ها. عزیزان، تمهیدات لازم برای فصل پاییز و فصل زمستان خیلی مهمه. یعنی چی؟ یعنی ما باید اجازه ندیم خلط بلغم که یه خلط سرد و تر هست این در بدن ما زیاد بشه. وقتی غذاهای رطوبت دار، غذاهایی که سرد و تر هستن زیاد استفاده بکنیم، این شرایط در واقع مناسب میشه. ما باید چیکار بکنیم؟ باید غذاهای گرمی بخش رو بیشتر در این فصول استفاده بکنیم. مثلا استفاده از فلفل در این فصول سرد بسیار کمک میکنه برای تقویت سیستم ایمنی و برای به هم زدن این شرایط رشد میکروارگانیسم ها. خوردن عسل، خوردن دمنوش های گرم مثل نعنا، مثل آویشن، مثل دارچین، زنجبیل، استفاده کردن این دمنوش ها و این ادویجات گرم و مواد غذایی گرم در این فصول توصیه میشه. بنابراین در فصل پاییز و زمستان بعضی حبوبات مثل نخود اثر آنتیبیوتیکی قوی جالبی هم داره، بدن هم گرم میکنه. مواد غذایی که مزاج گرمتری دارند اصطلاحاً مثل خرما، مثل مویز، مثل مواد غذایی که در واقع شیرین هستن یا تند هستن، اینها یا تلخ، اینها مزاج گرمتری دارن. اینها رو باید بیشتر استفاده بکنیم که زمینه رشد میکروارگانیسم ها رو در بدنمون بیاریم پایین. بنابراین نگران سرماخوردگی ها نباشید و کافیه که غذاهای گرمی بخش استفاده بکنید. اگر میتونید سونا
استفاده بکنید. سونا رو البته وقتی استفاده میکنید به شرطی که بعدش یه دفعه خودتون رو تو آب سرد نندازید و اخلاطی که در بدن شکل میگیره، خلط بلغمی که شکل میگیره، این رو میتونین که در واقع کمش بکنین. گرچه به هیچ عنوان سونا نقش حمام‌های قدیمی رو نخواهد داشت، ولی میشه که با کمی ورزش در این فصل بدن رو گرم کرد، متابولیسم رو برد بالا، سوخت و ساز رو افزایش داد. غذاهایی که متابولیسم بدن رو میبره بالا در فصل سرد بیشتر استفاده بفرمایید. بعضی از ویتامین ها هم خیلی کمک میکنه که در فصل سرد ما دچار سرماخوردگی نشیم، چون تقویت سیستم ایمنی رو انجام میده. مثل ویتامین C، توصیه من اینه که از فصل پاییز تا انتهای زمستان مرکبات استفاده بفرمایید که میوه فصل هم هست. انار استفاده بفرمایید، لیمو ترش تازه استفاده بفرمایید. چرا؟ چون اینها متابولیسم بدن رو میبره بالا. اگر صبح به صبح ناشتا شربت عسل درست کنید، یه قاشق عسل، یه قاشق آب لیمو ترش تازه و یه لیوان آب، آرام آرام میل بفرمایید، سیستم ایمنی قوی میشه. و خیلی از دوستان ما میگن ما از زمانی که این شربت عسل رو استفاده میکنیم، اگر همیشه سالی 4-5 بار سرما میخوردیم یا هر ماه سرما میخوردیم، الان سالی یه بار شاید سرما بخوریم و این خودش یک نکته جالبی هست. بنابراین مصرف این مواد، مصرف سیر، یکی از اون چیزهایی که بسیار جالبه، گرمی بخش سیر هست و پیاز. سیر رو اگر دچار عفونت شدید، روز یه حب سیر استفاده بکنید، عفونت ها رو هم از بین خواهد برد. عزیزان، ما در این چنل سعی میکنیم تجربیات 15 ساله خودمون رو در اختیار شما عزیزان قرار بدیم و بعضی از دوستان تمایل دارن به ویزیت های حضوری، میتونن تشریف بیارن. دفتر ما در عمان در مسقط هست، با شماره تلفنی که در دیسکریپشن ذکر میشه میتونید نوبت بگیرین و ویزیت های ما هم همه رایگان هست. تشریف بیارید، اونجا در خدمت شما هستیم. به امید سرحالی، نشاط و شادابی و سلامتی همه شما عزیزان. خدا نگهدار. سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط. اینجا دفتر دکتر گرین لایف هست برای ویزیت شما عزیزان در کشور عمان، شهر زیبای مسقط. در خدمت شما هستیم، میتونید تشریف بیارید و از ویزیت های ما به صورت رایگان استفاده بکنید. بفرمایید داخل. اینجا محل بسته‌بندی و ارسال بارهای ارگانیک و مواد ارگانیکی هست که در دفتر گرین لایف بسته‌بندی میشه و به کشورهای اروپایی، آمریکا و کشورهای مختلف از عمان ارسال میشه. نشان سلامت ما و برند ما آرم دوگلاس و این لوگو دکتر گرین لایف هست که هر وقت اینو دیدین با خیال راحت میتونید در واقع اعتماد کنید به سالم بودن و طبیعی بودن محصولات. الان من در حال بسته‌بندی هستم برای ارسال به کشورهای مختلف. در سایت گرین لایف در خدمت شما هستیم.